سلام، من فلورم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. امروز من میخوام 2 تا اپتایزر خیلی معروف خاورمیانه، بابا غنوش و متبل درست کنم. همطور که میبینید من همه موادم رو اینجا آماده کردم. ابتدا از بادمجون شروع میکنم. اینو من میذارم توی آون، برولش میکنم برای نیم ساعت. الان من این بادمجونامو آمادهش میکنم که بذارمش توی آون. چند تا سوراخ میکنم. حالا بعد از 10 دقیقه من یک کمی بادمجونامو میگردونم. سیرم رو آماده میکنم. این سیر برای این 2 تا اپتایزر باید کاملا خرد شده باشه. حالا من پیازم رو خرد میکنم. الان من گوجه‌هامو خرد میکنم. من توهاشو در میارم، تخماشو در میارم. جعفریشو خرد میکنم. حالا فلفلامو خرد میکنم. الان بادمجونم حدود نیم ساعت بود که توی آون پخته شده و من الان پوستشو میکنم. بعد میذارم توی این آبکش که یک کمی آباشم گرفته بشه. دستمو آب میزنم که راحت بتونم بکنم. خیلی خوب پخته شده. من این بادمجون رو میذارم یک کمی آبش بره پایین، بعد مرحله بعد رو بهتون نشون میدم. خیلی خوب، الان آب بادمجون من گرفته شده. من یه مقدار از این تخماشو سعی میکنم جدا کنم، به خاطر اینکه این تخما باعث تلخی بادمجون میشه. زیاد نداره.
الان من این بادمجون رو خوردش میکنم. نباید خیلی له باشه، به خاطر اینکه حالت سالادی داره، بایستی یه کمی نشون داده بشه. در همین حد کافیه. حالا من بقیه مواد رو بهش اضافه میکنم. من اینجا چند نوع فلفل دارم که رنگای مختلف داره و این باعث زیبایی این سالاد ما میشه. فلفل قرمز اگر کم باشه بعد اضافه میکنم. فلفل نارنجی، فلفل سبز، فلفل زرد، گوجه فرنگی، پیاز، جعفری خرد شده و یه مقدار انار دونه شده. حالا من همه رو به هم میزنم ببینم اگر چیزش کم کسر باشه اضافه میکنم. فکر میکنم همه چیزش به اندازه است. نسبت به بادمجونش همه چیزش اندازه است. البته من کم درست کردم، فقط میخوام بهتون نشون بدم شما اگر تعداد جمعیتی هستید میتونید بیشتر درست کنید. خیلی خوب. الان من ادویه‌هاشو بهش اضافه میکنم. حالا سیرشو میریزم، نمک، فلفل تند، زیره، پودر گشنیز. الان من آب لیموشم اضافه میکنم. حالا من یه تست میکنم ببینم چطور شده. یک کمی نمکش کمه. من الان اینو میذارم توی یخچال یه کمی خودشو بگیره. شروع میکنم متبل رو درست کنم. مثل بابا غنوش این بادمجونم رو پوست میکنم، بعد میذارم توی این صافی یه کمی آبش بره. حالا تخماشو من در میارم بلکه تخما تلخ میکنه بادمجونو. حالا من اینو خوب لهش میکنم. خیلی خوب، کافیه. من برای متبل دوست دارم سیرم کاملا له بشه. حالا من این سیرم رو اضافه میکنم. حالا من ادویه‌ام رو اضافه میکنم. فلفل تند، گشنیز، زیره، نمک. حالا من طحینیشو میریزم. حالا من یه مقدار ماست آب گرفته بهش اضافه میکنم. حالا خوب به همش میزنم. الان من یکم تست میکنم ببینم مزهش چطور شد.
عالیه، همه چیزش به اندازه است. حالا من بهش آب لیموش رو اضافه میکنم، آخرین مرحله‌ش. اینم از متبل و بابا غنوش من که آماده شده. اینا اپتایزرهای خیلی خوب و خیلی خوشمزه برای مهمونیاتون. من متبلم رو با مغز گردو، روغن زیتون، جعفری، کنجد و خیلی کم سماق تزیین کردم. من با باقانوشم رو با انار، دونه های انار، روغن زیتون، یک کمی رب انار، کنجد و جعفری تزیین کردم. خیلی متشکرم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم لذت برده باشید و این اپتایزرهای خوشمزه رو برای خودتون و خانوادتون درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.